پسر تو پذیرایی نشسته. مامان چطور بهتون بفهمونم آخه؟ نمیخوام هیچی بفهمم. نمیتونم اینطوری تنهاتون بذارم و برم. شما بهم نیاز دارین. دخترها یه روز باید ازدواج بکنن. آره ولی وقتی شرایط عادی باشه. شما که حتی منبع درآمدی هم ندارین. چطوری میخوای زندگی کنین؟ تو نگران من نباش. چطور نگران نباشم؟ اولا که بهم گفتین ازدواج نمی‌کنی و فقط خواستگاریه. حالا دارین میگین همین ماه ازدواج کنم؟ یا اینکه من ازدواج نمی‌کنم یا اینکه شما با من خونه اون میایید و اونجا با هم دیگه زندگی می‌کنین. این چه مزخرفیه داری میگی؟ اون بچه کار دولتی تو مرکز شهر داره. اینجا نمیتونه زندگی کنه، به مشکل رفت و آمد برمیخوره. در ضمن مادرها هیچ وقت با دخترشون نمیرن جایی. پس جواب منفی بدید. واقعا؟ خواستگاره به این خوبی؟ بهش جواب منفی نمیدم. منم ازدواج نمی‌کنم. اگه خواستگار خوبیه من باش ازدواج میکنم. احمق، تو رو به عنوان خواهر بزرگش اونجا نشوندم، بعد تو داری برای خودت براندازش میکنی ها؟ اصلا خجالت نمیکشی؟ خودتون گفتین خواستگار خوبیه، نباید جواب منفی بدیم. اگه نمیخواد من ازدواج میکنم. خیلی عالیه مامان، اینو بهش بدین. هم ما راحت میشیم هم آبرومون. ساکت شو. اون تو مغازه خرید نیومده که من یه جنس دیگر رو پیشنهاد بدم. اون راضی میشه که با هم چیز زنی ازدواج کنه ها؟ یه بار حرف بزنید و امتحان کنی. از اینجا گم شو، از جلوی چشم گم شو. مامان ولش کنید، الان حالتون بد میشه. امروز از خونه میندازمش بیرون. چطور کنین بیرون؟ اینجا خونه پدرم و من سهم دارم. من تو رو از همه چی عاقت میکنم. عاق شما به هیچ دردی نمیخوره. دختر حاج آقام همه چی خودم خوب میدونم. تازه شما چرا بیرونم کنین؟ خودم میرم بیرون. در ضمن تو این هفته ازدواج میکنم و بهتون نشون میدم. آره توی مسجد اعلام کن که به یه دوماد نیاز دارم. اگه از زندگی سیر شده بیاد و با من ازدواج کنه. برو بیرون، گم شو. هنوز بقیه وسایلم مونده، به هیچی هم دست نمیزنید. जैसे आसमां है ज़मीन से जुदा, जैसे